سلام بچه ها، آمدیم برای ویدیوی دیگر. میخواهیم کاری کنیم که در زیر آب نفس بکشیم. 1 2 3 4 5 با 5 در 5 باشه. خودش یکی زاشته. 2 3 4 5 2 3 4 درست. باید دقت داشته باشی که خوب اینا رو بچینی. وای، یه دار اضافه میذاریم اینجا. الان این کار کنیم. آره کرد. الان میریم ببینیم که راسته. حالا ببینیم میتونیم. آره بچه ها راسته. میتونم قشنگ نفس بکشم، ولی اگه برین توش هیچ کاری به شما نمیکنه. خداحافظ بچه ها، تا ویدیوی دیگر. لایک یادتون نره.